دروازه‌های شهر شوش لرزیدند. آسمان از گرد و غبار سپاه آشور تاریک شد و ایلام که سالها در برابر قدرت‌های بی‌رحم ایستادگی کرده بود، حالا در آستانه سرنوشت مرگبار خودش قرار داشت. سال 659 قبل از میلاد، نبردی که همه چیز رو تغییر داد. ارتش آشور مجهز به زره‌های سنگین و نیزه‌های بلند با خشونت بی‌حد و مرز به سمت آخرین دژ ایلام حمله کردند. سربازان ایلامی با تبرها، کمانها و خنجرهایشان برای دفاع از خانه و تاریخشان آماده شده بودند. سپرها به هم کوبیده شد، فریادها در آسمان پیچید و زمین از خون جنگجویان سرخ شد. اما آیا ایلام میتونست در برابر این طوفان مقاومت کنه؟ آیا شهر شوش، قلب تمدن ایلام، زنده میمونه؟ این نبرد سرنوشت یک ملت رو تغییر داد. پس آماده باشید که یکی از خونین‌ترین و سرنوشت‌سازترین نبردهای تاریخ رو با هم ببینید. نبرد شوش، آخرین مقاومت ایلام. خیلی سال پیش، حدود 1000 سال قبل از میلاد، فقط چند تمدن بزرگ روی زمین وجود داشت. چین، مصر، هند، بین‌النهری و قسمت‌هایی از ایران امروزی. اون موقع همه این تمدن‌ها دنبال قدرت بودند. با اینکه شهرها و جمعیتشون هنوز خیلی بزرگ نبود، جنگ و درگیری یه چیز معمول بود، چون هر کسی می‌خواست از رقیبش سرتر باشه. یکی از این تمدن‌ها ایلام بود. ایلامی‌ها رو نمی‌شد دقیقاً ایرانی دونست، ولی اولین ملت بزرگی بودند که توی فلات ایران زندگی می‌کردند. اونها خوزستان، لرستان، چهارمحال و بختیاری و فارس رو در اختیار داشتند و یک قدرت ارزشمند محسوب می‌شدند. از طرف دیگه در همون دوران یک نیروی جدید توی بین‌النهرین داشت قدرتمند می‌شد: آشور. از سال 1270 قبل از میلاد این امپراتوری کم کم قوی‌تر شد. پادشاهش شلمنصر تونست یک عالمه سرزمین رو تصرف کنه. تا سال 1000 قبل از میلاد آشوری‌ها از لبنان تا جنوب بین‌النهرین رو به دست آوردن و به یکی از قوی‌ترین ارتش‌های زمان خودشون تبدیل شدن. هرچی آشور بزرگتر میشد، بیشتر با ایلام در تماس قرار میگرفت. دیگه جنگ یه اتفاق حتمی بود. به گفته سر پرسی سایکس، اولین نبرد این دو تمدن در سال 722 قبل از میلاد رخ داد. ایلام و آشور هر دو در اوج قدرت بودند. واسه همین جنگ 17 سال ادامه پیدا کرد. سارگون، پادشاه آشور، برای اینکه ایلام با بابل متحد نشه، تصمیم گرفت به ایلام حمله کنه. در ابتدا آشوری‌ها برتری داشتند، چون زره‌های سنگین و سربازهای حرفه‌ای داشتند، ولی ایلامی‌ها با شجاعتشون جلوی سقوط سرزمینشون رو گرفتند. حدود 700 قبل از میلاد، سناخریب، پادشاه جدید آشور، تصمیم گرفت که ایلام رو تصرف کنه. اون زمان آشوری‌ها خیلی قدرتمند بودند، سربازهای بی‌رحم، منظم و مجهز به زره و نیزه‌های سنگین داشتند. سناخریب که قبلا سوریه، لبنان، فلسطین، عراق و حتی مصر رو هم گرفته بود، بالاخره در سال 692 قبل از میلاد وارد فلات ایران شد. حمله سریع اون باعث شد 34 برج و قلعه ایلامی سقوط کنه، ولی وسعت سرزمین ایلام و مشکلات آشور توی جاهای دیگه باعث شد ایلام کامل از بین نره. در همین دوران اومان نینو، پادشاه ایلام، تصمیم گرفت با تشکیل یک ارتش حرفه‌ای جلوی آشور بایسته. اون که حمایت بابل رو هم داشت، توی نبردهای خونین تونست آشوری‌ها رو به عقب برونه. اما آشوری‌ها هنوز به فکر نابودی ایلام بودن. توی سال 689 قبل از میلاد، بابل که متحد مهم ایلام بود، تصرف و تخریب شد و به این ترتیب منابع مالی ایلام از بین رفت. ولی ایلامی‌ها باز هم دست بردار نبودند. در سال 674 قبل از میلاد یک حمله سنگین به آشور ترتیب دادند و ضربات سنگینی به این امپراتوری وارد کردند.
سال 659 قبل از میلاد بود. آشوری‌ها دیگه هیچ مانعی جلوی خودشون نمی‌دیدند. اونها سالها با ایلام جنگیده بودند، ولی این بار تصمیم گرفتن کار رو یکسره کنن. آشور بانیپال، پادشاه بیرحم و قدرت طلب آشور، لشکرش رو آماده کرد تا با نیروی ثقیل به سمت سرزمین ایلام حرکت کنه. هدفش فقط یک چیز بود: نابودی کامل این تمدن. وقتی خبر حمله آشور به ایلام رسید، مردم فهمیدن که این بار شوخی در کار نیست. ایلامی‌ها همه چیزشون رو برای دفاع از سرزمینشون آماده کردند. فرماندهان ایلامی ارتش رو در ساحل رود کارون و منطقه تولیز مستقر کردند. سپاه‌ها آرایش جنگی گرفتند. مردان ایلامی که لباس‌های سبک و اسلحه‌هایی مثل نیزه، خنجر و کمان داشتند، منتظر ارتش مخوف آشور بودند. اما این جنگ یک تفاوت بزرگ داشت. آشوری‌ها با زره‌های سنگین، نیزه‌های بلند و ارتش منظم و بی‌رحم حمله کرده بودند. تعدادشون زیاد بود، تجهیزاتشون بسیار قوی‌تر بود و بی‌رحمیشون حد و مرز نداشت. خورشید هنوز وسط آسمون بود که لشکر آشور مثل یک سیل خروشان از سمت غرب وارد ایلام شد. لحظه‌ای سکوت برقرار شد و بعد صدای شاخ‌های جنگی در فضا پیچید. این یعنی زمان نبرد فرا رسیده. آشوری‌ها با فریادهای بلند به سمت صف‌های ایلامی حمله کردند. کمانداران ایلامی تیرهای خودشون رو به سمت دشمن روانه کردند، ولی زره‌های سنگین آشوری مثل یک دیوار دفاعی بود. آشوری‌ها به سرعت خودشون رو به صف‌های اول ایلام رسوندند و جنگ تن به تن آغاز شد. خاک زمین از خون سربازها قرمز شده بود. ایلامی‌ها با شجاعت می‌جنگیدند، اما قدرت و تجهیزات ارتش آشور فراتر از انتظار بود. فرماندهان ایلامی فریاد می‌زدند: مقاومت کنید، این سرزمین ماست. اما آشوری‌ها مثل طوفان همه جا رو نابود کردند. با اینکه ایلامی‌ها جانانه جنگیدند، ولی نیروی آشور خیلی بیشتر بود. سربازهای آشوری دیوارهای دفاعی رو یکی یکی از بین بردند. در نهایت تومان پادشاه ایلام همراه با جنگجویان وفادارش در محاصره قرار گرفت. اون فهمید که راهی برای پیروزی باقی نمونده. با یک حمله برق‌آسا آشوری‌ها خودشون رو به مرکز نیروهای ایلام رسوندند. جنگجویان ایلام آخرین تلاششون رو برای زنده موندن انجام دادن، ولی آشوری‌ها بی‌رحم‌تر از چیزی بودن که بشه جلوی اونها رو گرفت. در نهایت تومان و سپاهش یکی یکی کشته شدند و ایلام برای همیشه سقوط کرد. بعد از پیروزی آشوری‌ها با خشونت تمام وارد پایتخت ایلام یعنی شهر شوش شدند. هر چیزی که جلوی چشمشون بود نابود کردند: ساختمان‌ها، کاخ‌ها، معابد، حتی زمین‌های کشاورزی. شهر شوش که قرن‌ها مرکز تمدن بود به ویرانه‌ای تبدیل شد. آشوری‌ها فکر می‌کردند که دیگه هیچ رقیبی ندارند، اما یک قدرت جدید در شرق در حال شکل‌گیری بود: مادها. اونها همونایی بودند که چند سال بعد آشور رو برای همیشه از بین بردند. طبق گفته مورخان، ایرانیان حدود 1000 سال قبل از میلاد وارد غرب آسیا شدند و کم کم قدرت گرفتند. فردی به نام دیاکو، اولین پادشاه ماد، مردم پراکنده ایرانی رو متحد کرد. در سال 708 قبل از میلاد مادها توی اکباتان یا همون همدان امروزی جمع شدند و زمینه تشکیل یک قدرت بزرگ رو فراهم کردند. دیاکو که خراجگزار آشور بود، فرصت پیدا کرد که تمدن ایلام رو قوی‌تر کنه. بعد از اون فرورتیش و هوخشتره ماد رو به یک قدرت مهم تبدیل کردند. در سال 633 قبل از میلاد ایرانیان یک ارتش بزرگ جمع کردند و به سمت نینوا حرکت کردند. بعد از چند سال جنگ در سال 612 قبل از میلاد مادها و بابلی‌ها با هم نینوا رو فتح کردند و امپراتوری بزرگ آشور برای همیشه از بین رفت. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی، تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.